بسیار خوب دوستان عزیز، میخواییم که راهمون را ادامه بدیم به طرف شرق. اینجا سرحد بروغیل است، در واقع آخرین قریه مسکونی در دره واخان. بعد از این ما محل سکونت دائمی نداریم. مردم واخان یا مردم قرقیز به صورت کوچی و موقت در ارتفاعات بالاتر زندگی میکنن. پیش از این که ما مسیر خود رو به اون طرف ادامه بدیم، یکی دو نکته هست. یکی این که اینجا یک تصویر است در سرحد بروغیل. برج‌ها آثار معماری قدیمی است که ظاهراً منشأ چینی یا تبتی دارند. نشانه این است که اینا مربوط به گذشته تمدن بودایی یا تبتی یا چینی تا اینجا هم به هر حال نفوذ داشته است. نکته دیگه، این دره دیگر هست. نام این منطقه سرحد است، یعنی مرز، ولی این سرحد مربوط به یک دره است، جانم دره بروغیل یا بروغول که کوهستان و یخچال مهم هست و این در واقع کوتل بروغیل هست یا بروغول که مرز افغانستان و پاکستان تشکیل یک منطقه نسبتاً هموار است به ارتفاع حدود 3800 متر. اینجا که مرز افغانستان و پاکستان منطقه زیبایی است، ولی خط تقسیم آب هست، یعنی از این طرف آب به طرف افغانستان میاد، از این بر طرف پاکستان، ولی پاکستانی ها میخوان این آب را کامل بگیرن و یک کانال، یک جویی کشیدن و آب را به طرف پاکستان و گفته میشه که حتی مرز را هم جلو آوردن. به هر صورت این مرز واضح است، خط تقسیم آب است و پاکستانی ها به هر حال نمیتونه این منطقه را چندان هم تغییر میده. دوباره برمیگردیم به سرحد بروغیل یا همون قریه سرحد. خوشبختانه در گذشته تا اینجا بیشتر موتر یا سرک نبود. در سالهای گذشته 2-3 سال قبل این پروژه شروع شده، سرک پامیر، و همطور که میبینید یک ستلایت سال 2020 است. سال 2020 جا ساخته شده بوده تا 2022 تا 2023 تا قسمت‌های قرقیز و حتی من شنیدم که اخیراً در این سال تا مرز چین هم رسیده است و ما می‌خواهیم که این مسیر را امروز ادامه بدیم در کنار دریای پامیر و این دره نسبتاً تنگ است، صعب العبور است، چه پیاده چه سواره به هر حال چندین روز در بر میگیرد و آسان نیست. به هر صورت ما منطقه را عبور میکنیم و راهمون را به طرف شرق این ادامه میدیم. اینجا یک منطقه است به نام براک یا بروک. پیش از قبلا اینجا یک پل مشهور بود و همچنین در این منطقه یک سنگ نوشته مشهور هم از عهد باستان حضور دارد و جاده همچنان طرف شرق، البته با مشکلات. اینجا میبینیم که از دیگه 10 تا پیچ یا گلایی دارد و همچنان به شرق ادامه میدهد و از زمین شناسی و جیولوژی هم خیلی جالب است، رنگارنگ است و سیاه و سرخ و زرد و بعضی عکس‌های ستلایت در زمان به اصطلاح زمستان یا زمان برف بود است. این کاروان‌های سابق است که با اسب و مرکب و قاطیر و یاک یا مغشگاو در گذشته انجام می‌شده، ولی فعلا جاده از ارتفاع بالاتر حرکت میکنه. اینجا منطقه لنگر هم یک جایی است که در واقع لنگرگاه یا اتراقگاه محل کاروانسرای بوده است در گذشته، الان هم اینطور است. شب مسافرین اینجا اتراق میکنند و این عکس هم محل را نشان میدهد که یک نوع زیارت یا یک سنگچین است یا قبر است در واقع که مردم هر کس از این راه میگذره یک سر به اینجا و زیارت میکنن تا اینکه سالم از این راه عبور کنن. جاده جدید رو میبینیم. منطقه هنوز به منطقه ایلاها نرسیدن. کم کم بعضی گنبدها، یک گنبد قدیمی اینجا هست، فکر کنم این هم حالت قبرستان رو داره و این جاده گاهی محو می شود ولی گاهی ادامه پیدا و کم کم به مناطق شرق می رسیم که محل ایلاو قرقیز هاست. اولین قریه از اونها جایی است به نام
قاشق‌گوز اینجا هست، چند تا محل کم بیشتر نیست. بعد در ادامه محل که خیلیش مشهور است به نام بزای گنبد هست. این بزای گنبد فلسفهش این است که اینجا تعداد گنبد دیده می شود که شما در این عکس میتونین ببینین. این گنبدها در اصل قبرستان است، قبر است، قبر افراد مشهور یا مسافرین و یا در واقع قبر همین مردم قرقیز است که در گذشته ساخته شده است. برخی از این سازه ها یا در واقع اینجا یک کمپ نظامی زمان روسا بوده است. این نقاط سیاه در واقع سیم خارداری بوده، حصاری بوده که دور این کمپ نظامی روسا محصور بوده ولی الان نیست و قریه اصلی بزای گنبد در اینجا قرار. خواهیم از این بزای گنبد به طرف دره واخجیر و کوتل واخجیر حرکت کنیم و بعد ادامه مسیر از جهیل چخمقدین تا مرز تاجیکستان و شرقی ترین نقطه افغانستان رو می‌بینیم. همطور که می‌بینید این دره واخجیر یک دره بسیار بزرگ، پر آب و بزرگتر از اون دره‌ای که در واقع از طرف تاجیکستان میاد و جاده‌ای که هم ساخته شده در واقع همین مسیر رو دنبال میکنه. حالا اینجا تقریبا میشه گفت که آخرین قریه یا همون قشلاق یا ایلاق قرقیز هاست به نام چارتاش. خانه ها رو میبینیم و از این به بعد تقریبا محل خیمه و خرگاه هم نیست، چون به مرز چین نزدیک میشیم. قرقیزها روابط خوبی با چینی ها ندارن. دلیلش این است که قرقیزها هم ترک زبانن و اویغورها هم خیلی در گذشته اویغورهایی که از چین میگریختن و با چین مشکل داشتن اینجا پناه میبردن و قرقیزها هم گاهی بر سربازای چینی حمله میکردن، ولی الان مرزها مسدود است و چینی ها به شدت مرز را محافظت. تا آخر سال 2022 که این عکس‌ها ستلایت هست جاده سازی تا اینجا رسیده، از این بیشتر ما آثارش نمیبینیم، ولی ما شنیدیم در سال 2023 و اوایل و در واقع همین 2023 الان که 2024 است که زمستان است، این راهسازی به طور مقدماتی به مرز کوتل واخجیر و مرز چین رسیده است ولی ما اینجا فعلا چیزی رو نمیبینیم. دلیلش این است که در سال 2022 ساخته نشده و این یک ایلاق دیگر است از قرقیزها. ببینیم قرقیزها به طور موقت اینجا یک ماه زمانی که هوا گرم است برای چراندن حیواناتشان اینجا میاد و در ادامه این در باز طرف بالاتر البته به نظر میرسد که در سال 2022 سر کار نشده، شاید امسال در سال 2023 من شنیدم که این جاده به کوتل واخجیر و به مرز چین رسیده است. البته حفظ و مراقبت و نگه داشتن این جاده که بسیار آبخیز است و برفگیر است کار آسانی نخواهد بود و این دره یک دره بسیار پر آب است، چون از هر طرف توسط یخچال‌ها پوشیده شده است و همونطوری که می‌بینیم ما کم کم در ارتفاع 5000 دیگه پوشیده از برف است. ولی به هر حال اگر اراده قوی باشد و نیاز به حفظ و مراقبت داشته باشد و کسی بخواهد این جاده را نگه دارد امکان پذیر است. ارتفاع هم بلند است، نزدیک 5000 متر شد اینجا، جایی که برف گیر است و در خود کوتل نزدیک 4008 یک عکسی نزدیک کوتل است. این کل دره واخجیر رو نشان میده و ما میخوایم که ادامه بدیم دره را تا به کوتل واخجیر برسیم. بله کوتل واخجیر اینجا از اون طرف این خط زرد مرز چین هست. چینی ها میبینیم که جاده را ساخته است و تا سر این کوتل اونا آماده است، کاملا جای یک میدانی ساخته است، به اصطلاح یک به اصطلاح محل پایگاه یا یک گذرگاه. ولی از اون
جلوتر نموده. و جالبه که این آبی که از این کوهها منشأ به خاک افغانستان دوباره اینجا که ارتفاعش 4865 متر است، یک مقدارش دوباره چینی ها برگرداندن به طرف چین، یک مقدار دیگرش برمیگردن به طرف افغانستان. دو سه جا این وضعیت رو داره. ادامه مسیر در خاک چین یک دریاچه هست، ادامهش میره و جاده که از پاکستان به سینکیانگ وصل میشه با اونجا میرسه. ما برمیگردیم این جاده را و میخواییم که دوباره از کنار جهیل چقمقتین و شرقی ترین نقطه افغانستان برسیم. طوری که میبینیم جهیل چقمقتین یک جهیل بسیار بزرگ است، نزدیک 20 کیلومتر طول دارد، چندین شاخه و شعبه دارد و یک از جاهای زیباست، ولی اغلب سال پوشیده از برف است. و بعد از این تقریبا میرسیم به مرز تاجیکستان. قسمتی از مرز افغانستان رو بعد از این همین دریای به اصطلاح واخان، دریای پامیر تشکیل میده. آب اینجا از جهیل چقمقتین به اون طرف شرق حرکت میکنه. پیش از او از اینجا میبینیم که یک شاخه از دریا طرف واخان میاد، ولی قسمت عمده آب چقمقتین به طرف شرق یعنی کشور تاجیکستان حرکت میکنه. البته اونجا میره دریای مرغابی میسازه، از اونجا بعد دوباره نزدیکای خوروگ دوباره به دریای پنج و دریای آمو متصل میشه. ولی اینجا میبینیم که این آب مرز افغانستان و تاجیکستان را ساخته است تا به این آخر افغانستان در دره به نام دره تگرمانسو هست. قسمت بالاش مربوط افغانستان هست. اینجا آهوی مارکوپولو و پلنگ برفی دارد و جای بسیار بکر و دور افتاده است که پای انسان اینجا بسیار کم میرسد. و قسمت پایین دره را روس‌ها گرفته است و الان جزء خاک تاجیکستان است و این هم همون پایگاه نظامی مرزی قدیمی روسی و جدیدنی که اینجا ساخته شده است به نام ستاد مشترک که در واقع تاجیک‌ها و چینی‌ها با هم هستند. یک گزارش شده است که قسمت زیاد این مناطق را چینی‌ها تصرف شده است. نیروهای چینی اینجا حضور دارد و همطور که می‌بینیم این خط سرخ چینی‌های مرز تاجیکستان را هنوز هم کاملا نپذیرفتن، همچنان میخواهند پیش بیاد. اگر چینی‌ها پیش بیاد تا سرحد افغانستان، در اون صورت جاده افغانستان و چین از این منطقه راحت‌تر و آسان‌تر خواهد. بیایم آخر دره تگرمانسو و در اینجا بالاخره به این شرقی ترین نقطه افغانستان میرسیم. اهل ارتفاع 5500 متر است. کوردیناتش هم شما میبینید. ما از درجه 60 درجه شرقی حرکت کردیم و حالا از دیگه 75 درجه شرقی هست، در واقع 74 درجه و 53 دقیقه. از اینجا ما میخواییم که برگردیم طرف افغانستان. مسیری که آمده ایم و میخواییم که دوباره برگردیم به جایی که بودیم. دره واخان و کوههای منطقه رو میبینیم. یک چرخ 360 درجه هم بزنیم. خط سرخ ماست، اون طرف خط سرخ دیگر مرز چین و تاجیکستان است. کم از اینجا عبور بکنیم، بد نیست. ببینیم به کجا میرسیم. بله، منطقه کوهستانی برفگیر و بالای 5000 متر ارتفاع. اینجا حرکت کنیم ببینیم کجا میرسیم. دوباره میخواییم به دره واخان خودمان را برسیم.